قسمت قبل دیدیم گرگ زخمی دکتر جنگل قصه ها رو به من و دونه قهوه معرفی کرد و با اینکه ملاقات با دکتر مشکلات خودش رو داره قبول کردیم گرگو ببریم پیش دکتر و حالا ادامه داستان. بدون قهوه گفتم نمیشه گرگو اینجا ول کرد، تو بمون پیش گرگ تا من برم و از خرگوش اجازه بگیرم تا دکتر رو ببین. دونه قهوه گفت یادت رفته به جز تو هیچ کس نمیتونه منو ببینه و صدامو بشنوه، ولی میشه کار کرد. گفتم چه کاری؟ دونه قهوه گفت وقتی داشتیم تو جنگل قدم میزدیم قارچ دندن دیدم. با تعجب پرسیدم اون چیه دیگه؟ گفت یه چیز مثل تلفن، 2 تا دندن دیدی با هم جفت میشه وسیله ارتباطی. فقط برای اینکه این 2 تا با هم جفت بشن حرف دونه قهوه قطع کردم. گفتم چرا همیشه برای کار کردن به یه چیز دیگه نیاز داره؟ یعنی اینجا هیچ چیزی وجود نداره که بدون مشکل کار خودشو بکنه؟ دونه قهوه خندید و گفت اینجا دنیا خیالی خودته، تو هر جور تجسم کنی همونجور هم شرایط برا پیش میاد. شاید تو واقعیت هر آرزویی کردی برای برآورده شدنش یه شرطی تو ذهنت تجسم کردی و این عادت تو سرزمین خیالی تو هم به وجود اومده. کسی چه میدونه، شاید اگه تغییر بزرگی توی زندگی واقعی ایجاد بشه سرزمین خیالیت هم تغییر کنه. دونه قهوه داشت مثل مامانم حرف میزد، صحبت از تغییر عادت فکر کردن و از این چیزا، ولی باید هر قسمت بگم که 6 سالمه. دونه قهوه گفت دندن دیدی ها برای اینکه جفت بشن نیاز به معما دارن، یعنی باید براشون یه معما تعریف کنی. من که حسابی گیج شده بودم گفتم این که کاری نداره. دونه قهوه گفت آفرین، بگو ببینم چی بلدی. گفتم اون چیه که میتونه یه اتاق رو پر کنه ولی هیچ فضایی هم اشغال نکنه. دونه قهوه گفت خب جوابش چیه؟ خندیدم گفتم دندن دیدی ها عاشق معما هستن، نه جوابش. بچه ها از اینکه تا اینجا به داستان من گوش دادی و همراه من بودیم ممنونم. لطفاً اگه کانال منو هنوز دنبال نکردی حتما این کار رو انجام بدین و البته جواب معما هم اگر بلدی برام کامنت بذارین. خب بریم ادامه داستان. خلاصه رسیدیم پای درختی که دندن دیدی ها اونجا بودن. 2 تا چیدی معما هم براشون گفتم، اونا هم با هم جفت شدن. برگشتیم پیش گرگو یکیشو دادم بهش تا اگه اتفاقی افتاد بتونه زودی خبرمون کنه. گرگ تشکر کرد و ما به سمت خونه شکلاتی خرگوش را افتادیم. رسیدیم به خونه و دیدیم خرگوش اونجاست. سلام دادم. خرگوش گفت تو کی هستی؟ گفتم من هاکانم و اینجا سرزمین خیالی منه. گفت چی میخوای؟ پس هویجت کو؟ گفتم هویج؟ خرگوش گفت معلوم تازه واردی یا هر کی بخواد وقت منو بگیره و در ازای هر یه دقیقه یه هویج به من بده و چون هویجی با خودت نداری نمیتونم بیشتر از این وقتم رو هدر کنم.
یه نگاه بدون قهوه کردم و فهمیدم اونم مثل من بیخبری. با دندن دیدی زنگ زدم به گرگ و موضوع رو بهش گفتم. گرگ گفت برای اینکه هویج داشته باشی باید بری مزرعه پدر جپتو. خب بچه ها، در قسمت آینده میبینیم که پدر جپتو همون پدر پینوکیوه یا نه. پس کانال منو حتما دنبال کنید و منتظر ادامه این داستان باشید، چون این داستان ادامه داره.